امروز با هم اومدیم یه غذای سنتی بندر چابهار رو با هم تست کنیم به اسم کرایی چابهار واسه استان سیستان و بلوچستانه. با هم همراه باشید. واسه مثلا این غذا واسه خود چابهاره؟ بله این غذا واسه خود چابهاره. غذای معلمی خود چابهاری هست. کرایی چابهار. اولش هم پیازا رو خورد میکنن. آره اولش پیازا رو خورد میکنن که پیازا رو زدیم تموم شد میرسه نوبت فلفلامون. فلفلش هم باید تند باشه. آره فلفلش باید تند باشه. فلفل کبابی نه آتیشی. پیازاش فلان الان 3 تا پیاز خورد کردین. چند تا فلفل میخواد؟ 6 7 تا فلفل باید بزنم. 6 7 تا فلفل هم بسیار تند. سیرم بزنیم و تا سیر رو بزنیم. سیر چند حبه کافیه؟ 8 تا 6 تاش بس. 6 تا سیر رو بزنیم و دیگه رفتیم جلو. پیاز و فلفل و سیر اینا سرده شد. لاب چیلیه. گوجه چند تا کافیه؟ ببین گوجه من 15 تا 20 تا میزنم. 15 تا 20 تا چقدر چیز؟ 15 20 تا گوجه میزنم. تو همین 3-4 تا پیاز یا نه بیشتر؟ آره نه تو همینا. یعنی الان گوجه خورد کردم اینا رو فقط آوردم میزنم. سنانه 15 تا گوجه میخواد. فقط سینه مرغ باشه؟ سینه مرغ هم باشه، مثلا رون هم باشه، رون مرغ هم مشکلی نداره. رون هم خوشمزه میشه.
این حجم غذا واسه چند نفر کافیه؟ این حجم غذا دست کمش واسه 10-15 نفر واقعا زیاد نباشه. پیاز و فلفل رو اول سرخ می‌کنیم. سی رو با هم سرخ می‌کنیم. آقا سم چقدر باید این تف بخوره؟ این زمان بسیج پله زیر آتیش میخواد داره خب آتیشی که میخواد زیرش خورش شنده داره خب هم موردش رو کیا بکنه فرام حالی کن روی 5 دقیقه 10 دقیقه بیشتر جمعه نمیذاره یادی سرخ شد آماده شد دیگه بعد بیرون کن دیگه بکنه یعنی 10 دقیقه تف بدی و یکم تلایی بشه کافیه دیگه؟ آره تلایی شد دیگه بعد کافیه دیگه الان کافیه این آره؟ آره الان کافیه میخوام جوجهش اضافه کنم بریم واسه جوجه این جوجهشو مرغایی که بود کرده بودیم بچه‌م با این مرغا بخوره ادویه مخصوص خودشه این ادویه مخصوص دیگه این ادویه کجاییه؟ ادویه مخصوص خود کراییه مال پاکستان بله از پاکستان تهیه میشه هند و پاکستان اونورا مخصوص خودش ادویه مخصوصه که بله از پاکستان این هم از زردچوبه این هم زردچوبهش اینم گوجه‌هاش هم پایان کار نمک رو اضافه میکنیم دیگه باید بذاری کامل جا بیفته آقاسم آماده شدی دیگه آره؟ بله آماده آبی انداخته این کرایی این هم غذای سنتی چابهار که هم با نون سرو میشه هم با برنج لعابو نگاه کن
همتون خالی. غذاش واقعا فوق‌العاده خوشمزه است.